ایرا بینه تربیه کودک چخیل فاسد کردیان با مثل یک گوسله‌ای که از دم آچش میدوه از پس یک زن رفسوده که همسال آچش ای. اگه تاجیکستان با پیش رسیده پیشروی ما تاجیکو فقط در بی‌حیایی است، در زنا و فحشا و دیگر منکرات است. در زنا و فحشا قریب که غربی ها را پیش کنیم. والله قسم این حقیقت است. کودکی که از همین سین و سال اگر همین خیل کارهای حرام یادش تیه عاقبتش چی می شود؟ فردا یک فاسق زناکار می شود که دیگر جوانها را فاسق می کنه. پدر و مادرش در روز قیامت از تربیه فرزندشان پرسیده می شوند. این سخن من نیست، سخن پیامبر خدا است. کودک در این سن و سال باید درس بخونه، علم دین و دنیاش بیاموزه، ولی او را به یک راه برده استیان که عاقبتش آتش جهنم است. با پدر و مادرشون فخر میکنن که بچهشون همین خیل برآمد میکنه. اگر فرزندتون از همین راه شیطانی باز نداشته، روز قیامت سببگاری پشیمانی و سرفکندگی شما میشود. کسانی که همین خیل نمارها را دستگیری میکنند در گناه همینا شریک هستند. از الله بترس ای مردم تاجیک، عذاب خداوند هر زمان میتونه ما را دامنگیر شود.